خب این یکی از چیزهاییه که سنت بناست با ارائه نمونه هایی از بزرگان گذشته به ما آموزش بده. این البته به معنی تعظیم و پرستش این افراد نیست. مثل اونا باش چون میتونیم. و این هدف علوم انسانیه. وقتی واقعا علوم انسانی باشن، اون وقت دانشجوها با مطالعه علوم انسانی به اون هدف میرسن. بدون اون هدف هیچ چیز با ارزشی در اونا وجود نداره. حرف من اینه که ادبیات داستانی همیشه حکایت خوب و بد رو نقل میکنه. حکایت خوب و بد در پس زمینه آشوب و نظم. در اون همیشه شخصیت‌های شرور هستن تا بدی رو نشون بدن و شخصیت‌های خوب هستن تا خوبی رو نشون بدن. یا اینکه کشمکش بین نیروهای خوب و بد رو درون یه شخص نشون میدن و یادآوری میکنن چه آدمی میتونی باشی و میتونی بفهمی چه آدمی باید باشی. واقعا اینه و چیزیه که به باور من اصلا ساده نیست. و یه دلیل در تایید این ادعایه که ما در دنیای ارزش‌ها زندگی میکنیم. وجدان تو به تو میگه چه آدمی باید باشی. معنیش این نیست که لزوما خطا ناپذیره، اما مردم با وجدان خودشون درگیر هستن. میدونی که همه اینطورن. هر کسی رو که دیدم اینطور بوده. خود شیفته ها به کنار. مردم عموماً عذاب وجدان دارن. به این دلیل که از مسیری که سرنوشت اوناست منحرف میشن. اگه اینطور فکر نمی کنی پس چی فکر میکنی؟ فکر میکنی وجدان چیه؟ من از دانشجویان بارها پرسیدم که هیچ پیش میاد یه صدا توی سرتون به شما بگه وقتی که کار اشتباهی انجام دادین یا میخواین انجام بدین و همه اونا بلافاصله تایید میکنن. این برای اونا یه مفهوم بیگانه نیست. اگه ندونی کی هستی وجدان تو، ببخشید، اگه ندونی چه کسی میتونی باشی، وجدانت به تو یادآوری میکنه. وقتی منحرف شدی باعث میشه به اون توجه کنی. با خودت میگی این باعث میشه شرمنده بشم. باید این کار متوقف کنم مگه اینکه بخوام همیشه احساس شرم کنم. اینطوری ممکنه اون کار متوقف کنی و بعد وجدانت با چیز دیگه مخالفت میکنه و شاید اونم متوقف کنی و همینطور که پیش میری میتونی یک چشمانداز از کسی که میتونی باشی بسازی. این فصل کتاب نگاهی به بازنمایی‌های سمبولیک داره. یه بررسی از نوعی بازنمایی‌های سمبولیک انسان ایدئال. من تلاش کردم با ارزیابی سنت بفهمم که سنت چه چیزی در مورد انسان ایدئال میتونه به ما بگه. انسان ایدئال کسیه که با صراحت از سنت‌های فرهنگ دفاع میکنه و به جستجوی چیزهای با ارزش در ناشناخته ها میره تا از اون اطلاعات جدیدی رو بیرون بکشه، تا خودش و دنیا رو بازسازی کنه. تو میتونی یه همچین کسی باشی. مشکل فهمیدن اینه که چطور این کار رو در محدوده زندگی خودت انجام بدی. این به نوعی پایین کشیدن امر الهیه. یه الگوی الهی وجود داره اما کلیه. ببین این یکی از چیزهای اسرارآمیز در مورد مسیحیتی که در مورد اون خیلی قابل توجهه. اینکه مسیح یا کلام خدا که وجود ابدی داره و بازنمایی چیزیه که مطلقاً متعالیه اما با ویژگی های یک مکان معین و زمان معین گره خورده. واضحه که منتقدای مسیحیت اینو یکی از ایرادات اصلی اون میدونن. این ایده که یک خدایی هست که نجاره در یک مکان پرت و در یک زمان پرت. اما تو هم اینطوری. تو هم در یک مکان پرت و در یک زمان خاص وجود داری و معنی اون برای تو اینه که برای اینکه با بالاترین ارزش‌ها ارتباط برقرار کنی باید اونو به سطح خاص خودت پایین بیاری و کشف کنی چطور باید این کار رو انجام بدی به شیوهی که خاص توئه، چون که تو تنها کسی هستی که تویی. این که هدفی رو انتخاب کن، چیزی رو نشانه بگیر. نکته این فصل که نشون بده وقتی چیزی رو هدف میگیری اون به تو شکل میده. وقتی به سمت اون میری نشون تغییر میکنه اما مهم نیست چون باعث شده به راه بیفتی و در طول زمان بیشتر به فردی تبدیل میشی که میتونی باشی.